الگوی حجاب و اسوه ادبم، من فاطمه اسمت هاشمی نسبم، من یک تن لشکرم تو این میدون، من عقیلة العربم، من عقیلة العربم، خواهر سپهدارم زینب فداکارم، خواهر سپهدارم زینب فداکارم. خب عباس نباشه من علم دارم، عباس نباشه من علم دارم، من از باتا سرم مولا، من از باتا سرم مولا، من از سر تا به پا زهرا. خود منم زینب کبرا، منم زینب کبرا، شریکة الحسین یا زینب. بگو بگو شریکة الحسین، جانم جانم من باش. من های به آی خود مراتم، من های به آی خود مراتم، من فاتح کربلا و شاماتم، مفداهم و باب همه حاجاتم، من عمه ساداتم، من عمه ساداتم، دید ابن مرجان برهمه، من عالم ام نه نه، من زینب نه نه، خود فاطمه ام، من زینب نه نه، یا علی مدد تبی شوکت تبی افت، تبی شوکت تبی افت، ندادم تن به این ذلت، چشاندم دشمن را به 200 خفت، چشاندم دشمن را دست یاد بالا، شریکة الحسین یا زینب.